را تایید نمی کنند. اینطور به نظر می رسد که در سال 585 پیش از میلاد، هنگامی که آستیاگ بر تخت پادشاهی ماد تکیه زد و کمبوجیه در پارس پادشاه بود، دو دولت قدرت برابری داشتند و شاید به همین خاطر آستیاگ دخترش را به پادشاه پارس داده تا روابط دوستانه‌ای با ایشان داشته باشد، هرچند که هیچ سند محکمی از این پیوند وجود ندارد. بنابر تخمین مورخین، کوروش بزرگ باید بین سالهای 600 تا 588 پیش از میلاد دیده به جهان گشوده باشد. او در جوانی شهبانو کاساندران را به عنوان همسر خود برگزید که این ازدواج جایگاهش را در خاندان هخامنشی تقویت نمود، چرا که فرناپات پدر زن کوروش مردی با نفوذ و قدرتمند بود. پارسیان تحت رهبری کمبوجیه پدر کوروش دولت آرام و صلحجویی بودند. اما هنگامی که در سال 559 پیش از میلاد کمبوجیه از پادشاهی کناره‌گیری کرد و پسرش کوروش را به جای خود بر تخت نشاند، پارسیان مراحل ترقی را طی نمودند. کوروش که مردی با اراده و بلند پرواز بود، از همان آغاز نقشه‌های بزرگی برای قدرتمند کردن پارسیان در سر می‌پروراند. او به نیکی می‌دانست که برای داشتن